اینطوری شروع شد که داشت رد می شد. دیدم داره دلمو با خودش میبره. بلند گفتم ببخشید شما پرنده ای؟ وایساد نگام کرد. گفتم با شما. گفت پرنده ها حرف نمیزنن که. گفتم درخت نمیخوای که رو شاخش بمونی؟ خندید. همونجا وایسادم درخت شدم براش. از بس قشنگ میخندید. اینطوری ادامه دادیم که صبح زود بهش فکر میکردم. ظهر براش مینوشتم، شب براش میفرستادم. نمیخوند. میگفت پرنده ها سواد ندارن. واسه همینه که میتونن آزاد باشن. گفت نگاه کن. پرنده های قفسی کف قفسشون روزنامه است. آخر یه بار گفتم پرنده آشیونت کاشکی باشم. ترسید. چشماشو بست. خط افتاد رو خندش. گفتم شوخی کردم بابا نترس. گفت شوخی هم کرده باشی پرنده جدی میترسه. اینطوری تموم شد که بهار اومد و یه روز دیدم داره ساکشو میبنده. گفتم کجا؟ گفت پرنده ها بهار میرن دیگه. گفتم درختو نمیبرن؟ گفت نه بابا درخت باید بمونه پیر شه. گفتم از این پیرتر؟ گفت یکم جا داری هنوز. بعد پیشونیمو بوسید. گفتم لب مگه چشه؟ گفت نبوسیدم که موریانه پیش جا گذاشتم که زود تموم شی قصه نخوری. گفتم این قشنگ ترین شکل دوست داشتنه. گفت میتونم. بعد پر زد و رفت. قشنگ بود وقتی میرفت، وقتی میموند، وقتی کلافه بود، وقتی دوستم نداشت. بهار رو باید یه قصه شاد بگم. یکی بود یکی نبود، اما با اینکه نبود قلب اون یکی هنوز گرم بود ازش. قلب گرمم مثل دعای مادره، تو اوج بلا به دادت میرسه. سفر بخیر پرنده. یادم تو رو فراموشم، اما گاهی تو نور صبح برقص و یه بوسه از دور بفرست. درختت شاخه محبوب تو رو به هیچکی نمیده. قول داده به تو، به خودش، به موریانه هایی که جا گذاشتی و حال رسیدم به قلبش. پرنده بهارت رنگی پنگی، سفر به خطر. ما دوباره عاشق هم میشیم. حالا میبینی.